سلام میگم همه دوستایی که در خارج هستند، خصوصا معلم صاحب انور که می بند راه اندازی کرده، دایی در رسانده و دوستایی که امروز کمک کرده قوم تشکر. از طرف بیرون اگر یک نسبت 2.5 هم اگه بگیره کافی سیال فعلا یک نسبت 3 و 4 است. این بخی خوابیده به او ارتفاعی که در پلان شده بود او ارتفاع را نمیتونه که بیدیه. مایل یک نسبت 2 اگر ما مثلا 20 متر داریم 20 ضرب 4 2 از طرف داخل کم میشه، در هر متر 2 از طرف بیرون. گفتن انجینر صاحب برو به منظور 2 کار. اول مردم بسیار زیاد شوق بود که مثال بندم کدیره که او نو اون اندازه رسید. آره بسیار او کم شد دیگه، والله مردم گفت خیر فایده نمیکنه بیاید که الا کنی که بخیر. متوجه است که او زمینای بسیار وافر، یعنی زیر شیبر، زیر کوتل شیبر. من فکر کنم اینجا از شیبر ما خیلی همکارای خوب داریم انجینر صاحب. بسیار عزیزای را ما همکارای ما از همه قریه هستن. دقیق که کدام از اونا هستن دقیق خبر نیست و منتها فکر میکنم حتما برادران عادل. ما بیتانیم امیر یک پایپی 14 اینچه پلاستیکی، اونا خادش 4 متر است، از زوال تا آخر زیر امیر قمتر کنیم قسمت داخل زیر ما. به نام یاد خدا سلام دارم خدمت تمامی شما عزیزانی که با ما هستید. بیننده های محترم، ما در ولسوالی شیبر که مربوط ولایت بامیان میشه قرار داریم و در اینجا تنها پروژه مردمی را در سطح ولایت داریم که سال گذشته کار شده و جریانات بیشتر از آقای اخلاصی و انجینیر صاحب و همچنان باشندگان محل میشنویم. درود و سلام خدمت همه شما هموطنان، امید کرده هستید خوب و صحتمند و سلامت باشید. هموطنان عزیز، قسمی که میگرید جناب صاحب استاد اخلاصی و همچنان انجینر نجیر در بامیان هم ده و قرار است اینجا از یک بند بازدید کنه استاد اخلاصی و همچنان انجینر صاحب. دیگه گپای دیگهش را از استاد اخلاصی میشنم. تشکر خانم الهام، تشکر از عزیزایی که ما رو میبینه. سلام خدمت عزیزا از بامیان، از ولسوالی شیبر، از دریای قوشچنگی و از بند سرقوشچنگی. خدمت شما سلام داره، خدمت شما روزوی موفقیت و پیروزی داریم. امروز بسیار جای خوشی است که ما در قریه برادرای خود آمدیم، در قریه عزیزای خود آمدیم. خیلی مدت برای انجینر صاحب دوستای ما از کانادا از جاهای دیگر پیشنهاد میدادن که یک بار از بند سرقوشچنگی دیدن بکنید. ما هم فکر کنم اینجا از شیبر ما خیلی همکارای خوب داریم انجینر صاحب. بسیار عزیزای را ما همکارای ما از همه قریه هستن. دقیق که کدام از اونا هستن دقیق خبر نیست و منتها فکر میکنم حتما برادران عادل، جناب آقای مرویس عادل، نظام عادل و محمود عادل، این خانواده حتما از همین قریه هستن. اینا چنان یک بزرگواری های کرده بودن در زمانهایی که تازه بند دهقان به عنوان مادر بندها در جاغوری کارش شروع شده بود. برادرای ما در آلمان در بامیان کباب اطلاعیه داده بودند که افغانهای محترمی که بخواید در بند دهقان و در سایر بندهای جاغوری کمک کنه، هم کمکایش را گوتد ما میرسانی، هم یک خوراک کباب اما تو مفت و رایگان ما در خدمتش هستیم. جایزه میده. آره، لذا که حقیقتش ما وقتی که می کارا را شنیدیم بسیار علاقمند شدیم که یک بار از این منطقه سرسبز و زیبا دیدن بکنیم. و خصوصا معلم صاحب انور امروز صبح زیاد سلام گفتن انجینر صاحب برو به منظور 2 کار.
اولم کانال بند مشکل پیدا کرده، امور یک نظر نیک خورا بدیه. دوم ای که چینل گل بادام رای رشد و وادی نور یک برادری کنه، یک کمپاین کنه، یک اطلاع رسانی کنه، به خاطری که از اول کار از این بند تا آخرش مثل که 2 بار یوتیوبر آمده. آقای که بهسود میدیا آمده، یک نفر دیگه هم بوده. لذا که فعلا که کاری از این بند خوابیده به خاطر نبود بودجه خوابیده. هموطنای ما در گوشه و کنار در کشورهای مختلف این پیام را خواهد شنید. حقیقتش انجینر صاحب ما که از دورایی از جداش دیگه میتونید کلا سرزمین های بسیار آماده کشت و کار و زراعت و باغداری بودن. دیگه چقدر یک جای مناسب است بخیر که اینجا بند ارتفاع پیدا کنه و انشالله یک سالهای بعدی که بیایی که اینمی دشتی که ما و شما از بین بوته ها از بین علف های چی تیر شدیم و زمان کلگی از اینا درخت های سیب و درخت های بسیار مثمر باشه. این حال دیگه انجینر صاحب کل گپا رو واگذار منه به شما. در آخر آقای ستار عزیز به عنوان یکی از باشندگان قریه قوشنگی بخیره پیام‌های خود داشتن. در خدمت شما است انجینر صاحب. بسیار خوب. دوستای عزیز، ما خو از ولایت های مختلف شما را سلام رساندیم. بله. از بامیان تا بالا نرسانده بدیم. آره. ما از بامیان اولین پروژه مردمی را میبینیم و همزینجا شما را سلام میفرستیم. بله. پروژه‌ای که در بامیان بوده ما خبر هستیم اکثرا پروژه مؤسسات خیریه بوده و شرکت ها بوده و دولتی بوده، ولی ما بسیار خوشحالیم که پروژه مردمی در این شروع شده. بله ماشاءالله. ما در این نظر هستم که این پروژه مردمی برکت و خلاصه ثوابش بسیار زیاد است، چون مردم خالصانه هم صادقانه اخلاصمندانه میخواد که منطقه خود آباد کنه، پیسه خود مصرف کنه تا بتونه که از اینجا برای خود یک زمینه بهتری برای اولاد آینده خود، برای نسل آینده خود، برای مردم خود زمینه زندگی رو پیدا کنه. در واقع ما امروز که آمدیم شاید به صدها جریب زمین ما از بالایش تیر شدیم که خشک و خار سوز کرده. بله بله. اگر ما اینقدر آب را بتونیم که مهار کنیم، اینقدر آب یک دره بسیار خوبی کلان را که ما این را بتونیم که آب خود در این منطقه ذخیره کنیم، یک صندوقچه آب بسازیم، وقتایی که آب در کار نیست ما رو ذخیره کنیم. شما متوجه هستید که او زمینای بسیار وافر، یعنی زیر شیبر، زیر کوتل شیبر، دست چپ است کسایی که از غربان میه، همین مناطق مکمل زیر آب میشه. بله. ما در این زمینه این مردم بازم تشویق میکنم و کل مردم بامیان را، نه تنها یک شیبر را. بله. همین رقم کامرد و سیغان و تا یک کولنگ و تا پنجه و ورس و یک کولنگ دو، اینا باید همگی دست به کار شود. بخیر انشالله. بسیار ساحات ما در منطقه یک کولنگ دیدیم که همونطور مانده، او از پالوش تیر میشه. بله. ولی زمین ها مکمل خار سوز کرده. اگر ما بتانیم که در ساحات مختلف بامیان توسط کمک‌های مردمی، توسط کمک‌های خیرین بندای خورد را همین تو خاکه، این بند خاکه است بسازه، قیمتش هم پایان است، متا کوشش کنه که همو چیزی که در بند خاکه استفاده میشه باید از استفاده کنه. خاک خوبش باید تست شوه، کانالش باید در نظر بگیره، مایلش در نظر بگیره. بله. همون فیصدی جغل تگپار و هسته زید مهم است که باید در نظر گرفته شد که تنها زیادتر گیل و ریگ است و او کمپکشن از باید در نظر بگیرن. این کار بسیار نیک است و بازم برای تمام مردم بامیان خود میگیم که این اولین پروژه نباشد. بله بله. و آخرین هم نباشد، یعنی شروع کنن در بسیار ساحاتش که من گفتم که واقعا زمینای بسیار خوب قرار داره ولی او از پالوش میگذره، منتها از او استفاده نمیشه. آمدم در قسمت بند قوشنگی، بند خاکی قوشنگی که توسط خیرین اینجا کارش پیش برده شده ولی متاسفانه به اثر نبود بودجه کارش نیمه کاره مانده، متوقف مانده.
دوستا باید اینا رو کمک کنن، خصوصا دوستای بامیانی ما از هر نقطه کسه این کمک شود که تا این بند را به خیرت تا امو نقشه و پلانی که باید پیش برده شود و مایل که ما دیدم یک در مایلش بسیار زیاد است، اصلا یک نسبت دو از دو طرف اگر گرفته شود کافی است. اگر از طرف بیرون اگر یک نسبت دو نیم هم اگر بگیره کافی است. حالا فعلا یک نسبت 3 و 4 است. این بخی خوابیده به این او ارتفاعی که در پلان شده بود او ارتفاع را نمیتونه که بیدیه. بله. مایل یک نسبت دو اگر ما مثلا 20 متر داریم 20 ضرب 4 دو از طرف داخل کم میشه، 10 متر دو از طرف بیرون 80 متر، یک 10 متر سر از زیر بگیره 90 متر مثلا اگه 20 متر باشد. اگر 25 باشد 100 تقریبا 110 متر بگیره. درست. دیگه هر متر که ما 2 متر خود کم کرده ما را. بسیار خوب. ایره باید در نظر بگیره مسئله لنگر و مسئله آبدهی که پاش بسیار مهم است و در ضمن کانال است. کانال شاید حدود 50 یا 60 در 70-80 ممکن دیده شود. بله. متاسفانه این کانال یک در عوارض پیدا کرده چون نتونست که خوب صحیح را در موقع کنکریت ریزی ای را ویبره کنه و خوب تر بتونه که را جور کنه. ما فکر میکنیم که فعلا دیگه این کانال قابل جور نیست چون در زیر خروارا خاک قرار گرفته. اگر ما این سر زیر لوچ کنیم نمیشه، داخل او کار نمیشه و اگر کارم کنیم کنکریت سابقه با کنکریت نو جوشش نداره. درست. اگر جوشش داشته باشه بسیار باشه یک دوران کم. بله. بهترین راهش است اگر ما بتونیم امیر یک پایپ 14 اینچه پلاستیکی اونا خودش 4 متر است از زوال تا آخر زیر امیر کمتر کنیم. قسمت داخل زیر ما یک ایره مثل ساده بگویم که مثل کیف مانند یک یا به حساب چی ساده زانو دیده یک شما؟ زانو خم. بله. دیدهش یک مقدار بلند باید با سر زیر اساسی فیلتر جور کنیم. بله. که آوام بیتونه که از اونجا داخل شده و ولی که فعلا در سطح زمین برابره نه؟ بخی در سطح زمین برابر است. ما با بسیار وقتا امیر میگیم که باید کانال حداقل 3-4 متر باید بلند باشد. آره چون فکر کنم در اولین سیلاب خب این فقط بدیش در کجاست که اگر سیلاتی که پا به سنگ بیاره این اگه بسته کرد دیگه واسکلنش مشکل است. درست. اگر مثلا یک طرف بلند باشد بلندی چیست که پیش از این مثلا یک منطقه هموار میشه. اگر سنگ هم بیا اون دو منطقه ایستاد میشه چون در قسمت پایان است راست میاد اینجا. درست. یعنی در نظر بگیره باز در قسمت بیرون از این همون 14 اینچه باید در پایپ یک 2.5 متر پایپ مانده شود، پایپ فلزی. بله. اطراف از خوب مکمل کنکریت کنه. سر از زیر یک وال باید در نظر بگیره. وال اساسی یک وال 14 اینچ یا 16 اینچ در نظر بگیره که توسط از او واسطه شود و بیرون آو هم تقریبا در حدود 1 متر این پایپ بمانه مثل شیر وریه. بله او هم که آهنی باشد. سر از آهنی باشد. داخل از زیر پلاستیکی بگیره. همین پایپ های چی است؟ پلیتلین است که البته دبلیزی از 16 پی کم نباشد الا 20 پی تقریبا ضخامت از او در حدود 2 سانتی 16 1.6 میشه. درست. این فشار آب بسیار زیاده که او را پاره نکنه. درست. دیگه اینی ما که سال کردم یک راه حل ساده به خاطر کانال که ما بتونیم عوارضش رو بگیریم این به این شکل است. خوب آدم که قدر مصرف کنه کابوش هم باید در نظر بگیره چون در اول یک ذره توجه نشده صحیح کنکریت ریزی خوبتر صورت نگرفته. دیگه آمدیم در قسمت خاک و مواد داخل منطقه هم زیاد است. ضرورت نیست که ما زیاد از بیرون از دور از بیاریم که تا مصرف ما بالا بره. مواد خوب شه؟ خود از داخل از این ما نمی از بغلا اگر بگیریم یک مقدار مواد از این کافی چون گل داره، ریگ داره، جغل داره. بله. داخل از این منطقه شاید این مواد عضوی داشته باشد، مواد عضوی ما نمیتونیم در اینجا استفاده کنیم. بله. فایده از این است که ما قدر که مواد از داخل بیریم کاسه کلان شده ما. درست. هر قدر که کاسه کلان شد در واقع ظرفیت بند بالا مره. دیگه اینی گپار داره بگه زیر که ابوار کنه این زیر ما امکان داره ما 1 متر زیر باید در سر از بگیریم بخی ساحت بکشیم به خاطر ریشه گیاه کسته اولی می که تخته نمیشه دومی که تخته شد یک چند ساعت بعد گنده میشه از اینجا او میده دیگه. اگه سر از مکمل ما یک دوران مثلا در حدود 1 متر بیرون بکشیم با زیر از شاید خاک خوب شده باشه از زیر استفاده شد
بله از اون که کاسه کلان شو هم کاسه کلان میشه اما این هر قدر که بند مثلای ساده کنک بود خوب است این رقم نه کنک بودی فشار او دو فشار او دو منطقه است. شما ببینید اگر مسته خاقی همزی منطقه که ما همزی بال کنیم این چقدر این ظرفیت از این بال مره از نزدیک هم است بسیار بسیار هیچ ضرورت نیست که ما از کو بیاریم همزی اینجا بالیم سر زیر خیر از اونجا در 1.5 ساعت ممکن هر پیره بره اینجا 50 روپیه تمام میشه و این فایده دیگه است که ما ظرفیت کلان کردیم نه این کاسه کلان شد بله دیگه ما اینقدر گفتنیات دارم تشکر انجینیر باز همزی اینجا همزی سر کار برای معلم صاحب انوار و همچنان دوستای دیگه شیبری ما بازم سلام میفرستیم و ما خوش هستیم که برادرای شیبری ما واقعا همت کردن بله آغاز کردن کار کاری که دیگه گفتن دیگه کس برای ما کار نمیکنه خود ما کار کنیم اینا به می متوجه شدن ما از باقی برادرای شیبر و ساعت دیگه هم خواهش میکنم که بیایید در زمین‌های بسیار خوب و هموار در پالایش قرار گیره ان شاء الله باید به خاطر از اینکه اینا آبیاری شوه سرسبز شوه باید شما همت کنید تشکر دیگه گفتنی نداریم فقط دوستا را دیت بگویم که خصوصا مردمای بامیان که این اولین پروژه را باید همون خوب سایه یا کمک کنه که بخیر این مایه تشویق دیگران شود که ما این خلاص کردیم بخیر ساحات دیگه همین رواج باید در کل افغانستان را بفته بله بله دیگه ما نه تنها یک در بامیان باید در ساحات مختلف همین رقم در غور و مثلا که ما رفته بودیم پیشتر از او بریم مثلا سمت بادغیس بریم سمت ساحات دیگه انشالله کار شده نیست فقط آرزوی ما است که برادرها کمک کنه همکاری کنه که تا این بند به سر برسه و یک نمونه شوه برای تمام مردم افغانستان و همچنان مردم بامیان انشالله اگر دستور که دوستا حمایت کنه در قدم اول باید اصلاح میل صورت بگیره یا اصلاح می کانال خب اول سر ساختمان ما باید کار کنیم میلش هم امکانش هست چون زیاد بلند نرفته دیگه کانالش هم باید سرشی کار شود کانال هم باید جست باید اول کار می خاکی بند صورت بگیره بله بله او خویتو نیه که کانال بره اما پایپ خریداری میشه از بازار برو بیاره کار کانال علیده کار باشه و کارهای ساختمان بند علیده باشه نه تشکر و ستار شما هم یک دفعه تشکر از جای خوب شما اینجا برید نزدیک ستار صاحب دیگه اینال نوبت شما رسیده حقیقتش اول اگر کدام سلام کلام بخشای دوستای سلام بگم همه دوستایی که در خارج هستند خصوصا معلم صاحب انور که می بند راه اندازی کرده دایه درسنده و دوستایی که امروز کمک کرده قوما تشکری میکنیم از کلگیش زنده باشین و باز هم قومایی که در اونجا هست کمک نکردن از خواهش داریم که در این بند کمک شود تا این بند آخر برسه مو از استفاده کنیم قومایی که در اینجا هستن بسیار سطح اقتصادش پایینه مردم رو به فراره چون که او بسیار کم در منطقه زمین ها از بین رفته چون کار خوب نیه دیگه چقدر مشکلات در بین مردم از ناحیه او از ناحیه او بسیار زیاد مشکلات داره چون که نمال او در پایین نمیرسه راهش بسیار دوره او کم نمیرسه درسته اگر این بند بشه میتونیم که مال او استفاده کنیم تا مال رم درسته انشالله اگر این بند ساخته شوه و پرو شوه چقدر اراضی سرسبز خواهد شد این درخت خوب سرسبز میشه هدف از این بندم دمی دشت شیبر است که می دشت آبیاری شوه بسیار زمینای زیاده ما شما از اونجا ما دیدیم شنیده میشه که شیبر خیلی خیرین زیاد و فعالین اجتماعی زیاد در کشورهای مختلف داره بله از اونا چی گفتنی داشتید؟ در اونا گفتنی داریم که امروز از ما کمک شود کسایی که اینجا بنده تا از کمک های از این مستفید شوی یعنی بند آخر برسه تا مردم از استفاده کنه چون که معلم صاحب انور دیگه زیاد کمک کرده سرک شاورده و بنده دمی اندازه رسنده کمبودی بودیجه کرده دیگه از قومایی که کمک نکرده باز هم خواهش داریم که کمک شود که بند داخل برسه گفتین کمبود بودیجه کده بله به خاطر از که فعلا فکر کنم همکارا خیلی کمن دیگه همکارا معلم صاحب انور و شاید خیلی کم کسا قدش همکاری یک تعداد قوما کمک کرده درسته خب یک دنیا سپاس انشالله که خبر تکمیلی از این بند بشنوی و انشالله
بیشتر از او نتیجه از این بند را در بر زندگی مردم جویا شوی. چقدر انشالله شما و اهالی قریه چشم برای از این است که انشالله به حمایت خیرین افغانستان خصوصا بامیانیان عزیز این در سر برسه؟ مردم بسیار زیاد شوق بود که مثال بندم کدیره که اون او اون اندازه رسید. آره بسیار او کم شد دیگه، والله مردم گفت خیر فایده نمیکنه بیاید که الا کنی که بخیر مثال چیمدرا بودیم که والا کار شروع خواهد شد. خب ولی نشد، کمبودی بودجه بود، کار شروع نشد، من مثال هیچ کار نشد. خب فعلا نماینده بند سرخوشنگی همه معلم صاحب انور دیگه. بله بله فعلا امویه. خب او ترکیه است، ما نمبر واتساپ معلم صاحب انور را در این ویدیو ذخیره دوستایی که بخواین در این بند کمک کنن با میانیای عزیز افغانستانی های عزیز همراه معلم صاحب انور در کانادا به تماس شود انشالله که در زودترین وقت کار زی دوباره از سر شروع شود، از سر گرفته شود. خوب ده. خب خانم الهام شما داخل کدام گفتنی نمانده؟ ما تنظر از ما که گفتنی نمانده. اگر شما تقاضای کمک همکاری کنید اما تنها حتما در زمینه میمانه گپی خواهر خوره. انشالله. خب دوستا ما در کل که تشکر بینم از کل خیرین انشالله موفق پیروز بشه که تایی دم اینا بدن که اقدر کار ساختساز توسط مردم شروع شده دیگه. بازم انشالله شمدرای کمکای کلی هموطنا هستیم و بخصوص دی بندی که نیمکاره است چون در بامیان وقت در حساب کار مردمی اولین پروژه است ای بند و ای که تبلیغات هم نشده تقریبا دو یوتیوب یک دفعه ویدیو گرفته دیگه. منتظر کمکای هموطنا هستیم و تشکر خاص میکنم از برار خو انور که واقعا در تنهایی یک بند دی کلانی واقعا سخت است. باز هم انشالله موفق پیروز بشه. خداوند ده برابر بلده برار ما بیدیه و همچنان منتظر کمکای هموطنای بامیان و برارای بامیان هستیم انشالله. ما مطمئنیم که تقریبا 50% کشورهای خارج است. هر که اندازه توان کمک کنه این بند بخیر در یک سال دیگه تکمیل میشه چون خاک است و هزینه‌اش بال نیست. همچنین انجینر گفت مواتاش کلا دمینستکاش است میتونه از اینجا یه دزرای دور نیاز نیست برنه. آره بخیر دیگه انشالله منتظر کمکای هموطنا هستیم. زنده باشین دیگه. بینندای گل بادام، بینندای رای رشد و بینندای وادی نور انشالله یک آشار برادری در این قسمت از شما خواهان است. تشکر دیگه. خدا نگهدار. خداحافظ.